من نمیدونم تا کی ما باید تقاضا بدیم به خاطر بی‌عرضگی صنعت خودرو تو کشورمون که اینا آشغال تولید کنن و ما مجبور باشیم این آشغالا رو بخریم. که چی میخوام حمایت کنیم از صنعت، از صنعتگر میخوام حمایت کنیم به قیمت جون ما، از جیب ما، از جیب خودت خرج کن، از جون خودت مایه بذار. رؤسای ایران خودرو سایپا کدومشون محصولات خودشون رو سوار میشن؟ بعد میگن حمایت از صنعت خودرو. خب مرد حسابی نخر. آقا میدونی چقدر اونجا کار میکنن؟ تو میدونی چقدر کشته میشن تو جاده‌هامون؟ میدونی چقدر قطع نخاع میشن؟ میدونی چقدر ناقص العضو میشن؟ میدونی چقدر دختر درب داغون شده که مونده تو خونه تو همین تصادفا به خاطر بی‌کیفیتی خودرومون؟ تصادفه یک کشته میده، چند تا مجروح میده، چند تا قطع نخاع میده، چند تا نقص عضو میده. سر چی؟ سر این که ما نمیخوایم مسیر پیغمبر رو بریم. مسلمون به ریش و عمامه و عباب و نماز و تسبیح و انگشتر نیست آقا. مسلمونی به رفتاره، وگرنه ما جنس آشغال تولید کنیم. ایران خودرو قرآن میذاره تو داشبورد، خجالت داره. اون خیانت به اون قرآن که میذاره تو داشبورد ماشین. تو کارتو قرآنی انجام بده، نه عدادر. تو جنستو با کیفیت تولید کن. اونی که داره ماشین قرآنی تولید میکنه بنز آلمانه، بی ام آلمانه، فیات ایتالیاست، نه تو. اونی که قیامت من و شما رو به پیغمبر نزدیک میکنه عمل ماست، نه اسم ما. وگرنه صدام هم اسمش حسین بود ولی منطقش یزید بود. این همه آدم کش. به اسم نیست که، به عمله. تعارف نکنید با خودتون. امنیت نیست تو جامعه. شاید 100 بار این صحنه رو دید، مثلا دستفروشیه، مامورین ثبت معبر شهرداری میریزن له میکنن بساط طرف رو، مثلا حق شرعی ندارن، خلاف این کار. بساط طرف رو له میکنن، میبرن مثلا طرفم میدو التماس میکنه شما هم حرف بزنید با شما برخورد. چون اون روزی که اینا این کارو کردن هیچ کی نگفت، امروز به جای رسیدن میذاره تو سینات میگه برو تو رفتن حرف نزن. حالا شد قانون بساط یه بدبختی که میخواد دزدی نکنه دیگه، قاچاق نفروشه، بساطشو له میکنن، تو هم تذکر میدی میزنی تو سینت برو پی کارت. تو هم پروگری کنی میام میبرن. من میخوام بگم هیچ کدوم از مسئولین مثلا علمای حوزه هیچ کدوم این صحنه‌ها رو ندیدن مثلا این اتفاقاتو نباید تذکر بدن. اونوای نمیدن آقایون، تو خیابون رد نمیشن، برخوردار نمیبینن. تا حالا ماشینشون جریمه نشده؟ جریمه همراه با توهین نشدن؟ چرا هیچ کی تذکر نمیده؟ چرا انقدر تذکر نداریم؟ یکم که بخواد تذکر بده میگه جایگاه ما دست میدم. یعنی جایگاه این صندلی، این میکروفون انقدر مهم میشه که من همه چی روی میکروفون میگم غیر از چیزی که به من واجبه و باید بگم. وقت جامعه رنگ دینی داره، یعنی همه محاسن دارن، نماز جماعت میخونن، نماز جمعه میرن مسجد داریم، هر روزم گنبدهای مساجد بزرگتر میشه. 2 روز دیگه رو خونه هاشون هم بعضیا گنبد میسازن، رو دانشگاه هم گنبد میسازن، رو فروشگاه هم گنبد میسازن. از مظاهر دینه دیگه، ترویج دینه. بعد یه دفعه تو روزنامه میزنه فلان کسک اینقدر 1000 میلیارد مثلا برد. با چه سندی بهش وام میدی که پولو میبره؟ خب هی میگن اختلاس شد. خب پولو برگشت دیگه، اونا شما خبر نده. پولو برگشت بالاخره یا برنگشت؟ با آقایی که خورده رفته پولو برنمیگرده، ما نمیفهمیم چی میشه. خب این پولا رو از کجا آورده بانک؟ شما بردی پول گذاشتی تو بانک. پولو از مردم جمع میکنی به اسم قرض الحسنه، بعد وام میدی به کارمندای خودت. فقط وامای سنگین قرض الحسنه به ملت که میرسه وام نداری. پول مردم رو جمع میکنی، خرج کارمندا خودت میکنی. خودت اونی که این قانون رو گذاشتی. بعدم 1000 میلیارد کی بهم داره میره. خب ما کردیم این کارا رو، ما به بانک اعتماد کردیم. کی به ما گفت به بانک اعتماد؟ بانک الان شده یه امامزاده، منتها امامزاده‌ای که کور میکنه، شفا نمیده. کجا پناهگاه توئه بهش پناه میدن؟ 50 میلیون وام مسکن میدن، 110 میلیون پس میگیرن. این که اسمش نزول نیست ان شاءالله. منم میگم نیست، این پدرجد نزوله. آقا اگه یه دختری موهاشو بذاره بیرون، از نامحرم نپوشونه موهاشو، این عذابش قیامت چیه؟ شنیدین عذابش چیه؟ آویزونش میکنه از چند سال؟ مثلا 100 سال، 10 سال. بعد میشه بگید یک روز در قیامت معادل چند روز در عالم دنیاست؟ گفتن 50 سال. نه که انقدر طولانی، یعنی اینجوری میگذره، سخت میگذره. میخوام بگم سخت میگذره. یعنی یه دختری موهاشو گذاشته بیرون، بعد خدا 1000 سال اینو همو آویزون میکنه، بعد وسط آتیش. بعد مثلا طرف میگه من تشنمه، چی بهش میدن تو جهنم؟ زقوم. ها زقوم چیه؟ گفتن چرک و خون جوشیده، داره میجوشه، قل میزنه، چرک و خون. بعد زقوم میریزن تو حلقش، یه روده ها رو هضم میکنه، از بدن خارج میشه، درد رو میچشه، این اعصابش از کار نمیفته، این زجر رو به تمامه درک میکنه. بعد میشه عاشق این خدای شد؟ و اگه خدا اینجوریه که داعش خیلی آدم خوبیه، اینقدر دیگه کسی اینا اذیت نمیکنه، اینا هیچ چی نیستن در برابر اون عذاب.
وقتی خدا رو اینجوری نشون میدی، خب اینا کاراشون توجیه داره دیگه. میگن این خدا میخواد ببره 100,000 سال آویزونش کنه، حالا ما 100 آویزونش کنیم. خب حالا منطقیه این حرف اینه. یه چیزی رو میخوای به خدا نسبت بده، تش نمیفهمی بگو من نمیدونم. بابا یه خدا درست کردی اون بالا، جلادام اینجوری نیستن بابا. 24 ساعتی یارو زجرش اومد یه روز، 2 روز، 1 ماه، 2 ماه، 1 سال اعتراف کنه، تش تمومش میکنن. یه تیر بزن تو بخش یارو رفت، یا ولش میکنه میگه برو. 1,000,000 سال یارو آویزون میکنن که موهاتو نامحرم دیده. من میخوام بگم من کار با حجاب تو ندارم. نمیخوام الانم بگم موشو میذاری بیرون گناه کمی یا گناه زیادیه. من میخوام بگم این عذاب منطقیه یا منطقی نیست. میخوام بگم یه خدایی درست کردی اون بالا جلادخونه رو انداخته. خب مؤمنین اینجوری هم میخواد دیگه. اینا برای کدوم خدا دارن قربونی میکنن؟ برای خدایی که یه تار مو رو 1000 سال آویزون میکنه، بعد چرک و خون رو میده بجوشونن، میگه اینو به جای آب بدید بخوره به اینا. یه دین درست کردیم خطرناک. هر کی به یه قدرتی میرسه سریع شروع میکنه سلیقه خودش رو از دین اعمال کردن. به چه حقی اعمال میکنی سلیقه؟ بعد میگه اینه که ما میگیم دینه، هر کی خلاف این بگه خلاف دین گفته. کی گفته اونه که تو میفهمی دینه؟ این فهم تو از دین. آقا خدا قیامت یقه ما رو میگیره، میگه تو چیکاره بودی رفتی گفتی دین اینه؟ به تو چه ربطی داشت آخه؟ نامه داده بودم بهت، ملک به تو نازل شده بود. چی بوده؟ هیچ مرض داشتی؟ نمیگفتی میمردی؟ یه اعتقادی داشتی مال خودت نگه می‌داشتی، پیش منم حجت داشتی، میگفتی من اینو فهمیدم. اما این که این فهم تو رفتی نشر دادی، بعد جلو فهم دیگران رو گرفتی، بعد با فهم دیگران رو تکفیر کردی، بعد حکم اعدام دادی برای دیگران. خدا میگه خودت چی کاره بودی این غلطا رو کردی؟ چی میخوای جواب بدی؟ کسی از پیش حضرات معصومین نیومده بیاد بگه معادینه که ما میگیم غیر از اینم نیست. چیزی که تقلیدی نیست. اگه من فکر کردم به یک نتیجه رسیدم غیر از اون که شما رسیدی، باید بگی نتیجه تو باطله. یعنی این معادی که شما میگی اصول دینه، بعد میگی اصول دین عقلیه، خودت باید بری برای خودت حجت به دست بیاری. اگه من رفتم فکر کردم بر اساس منابعی که هست، با تفکر و عقل خودم، با آیات قرآن به اون نتیجه رسیدم غیر از اون که گفتن، حالا بعد بگی که ایشون انحراف عقیده داره. یه طرف میگیم تقلیدی نیست، یه طرف میگیم فکر کن اگه به اون که غیر از ما میگیم رسیدی تو انحراف فکری داری.